سلام علیکم، خیلی خوش اومدی به قسمت پنجم چی میخورم تونستم 50 کیلو وزن کم کنم و چه کارهایی انجام میدم. اگه تازه به کانال من وارد شدی حتما منو سابسکرایب کن، زنگوله رو فعال کن، چون کلی ایده غذای رژیمی و سبک زندگیمو قرار با تو به اشتراک بذارم تا تو هم بدونی که تو مسیر تناسب اندام حتما میتونی موفق بشی و هیچ غیر ممکنی وجود نداره. ما اومدیم باغ و من امروز برای وعده صبحانم 2 تا نون پروتئینی، کره بادام زمینی و موز انتخاب کردم. هوا خیلی خوب بود، دیر از خواب بیدار شدم و یه قهوه هم کنار صابونم داشتم. بعدش هم این خانومم که میبینی خانوم ملوس هستن که با هم داریم توی باغ پیاده روی میکنیم، یه چرخی میزنیم تا بدنمون رو گرم کنیم، اکتیویتی داشته باشیم که بتونیم یه ورزش خیلی خوبم داشته باشین. بچه‌ها تو ویدیوهای قبلم گفتم فعالیت بدنی در طی روز خیلی مهمه، باید اکتیو باشیم تا سوخت و ساز بدنمون بالا باشه که بتونیم کنار یه تغذیه خوب به تناسب اندام برسیم و کنارش حتما هم باید ورزش‌های قدرتی هم داشته باشیم. بنابراین من هر کجا که باشم حتما فعالیت بدنی هم دارم. این شیطون خانمم که می‌بینی همه جا دنبال من میاد، خیلی خوشگله نه؟ اسمش ملوسه. میدونی چیه؟ به نظر من بزرگترین راز تناسب اندام داشتن نظم و دیسیپلینه. اینکه پایبند هدفت باشی، اینکه یه روتین منظم توی زندگیت داشته باشی، اینکه عاشق کاری باشی که داری انجام میدی. اگه بهترین مربی دنیا رو هم داشته باشی و بهترین رژیم تغذیه رو از بهترین دکتر بگیری، اما اگه نظم نداشته باشی و دیسیپلین نداشته باشی موفق نمیشی. پس تو سال جدید حتما دیسیپلین داشته باش. از ورزش میام سراغ درست کردن ناهار. یه برنج کته گذاشتم بدون هیچ روغن و کری. این هم فضای آشپزخونه داخل آلاچیق هست که یه فضای بازه. آشپزی اینجا خیلی میچسبه. بریم ببینیم قرار ناهار چی درست کنیم. امروز قرار ناهار بله کباب درست کنیم. آتیشو به راه میکنیم. امروز کباب کوبیده که قرار درست کنیم و دونه به دونه قسمت به قسمت باهاتون به اشتراک میذارم تا شما هم اگر بلد نیستین یاد بگیرین، چون کباب یه غذایی که خیلی تو رژیم میتونه بهمون کمک کنه، چون هیچ افزودنی نداره و کالریش کاملا مشخص هست و خیلی هم سیر کننده هست. پس میتونه یکی از غذایی باشه که شما توی رژیمتون اضافه کنین. اولین کاری که میکنیم پیاز رو خرد میکنیم. حالا ما پیاز رو داریم توی غذا ساز خرد میکنیم، شما میتونین رندش کنین. پیاز رو خردش میکنیم. ما پیاز رو خیلی خردش نمیکنیم و آب پیاز هم نمیگیریم. این طبق تجربه هست که جدیدا ما انجام میدیم و خیلی کمک میکنه که غذاتون آبدار باشه، یعنی کبابتون آبدار باشه و خوشمزه باشه و این کباب هیچ افزودنی هم نداره. گوشتی هم که معمولا انتخاب میکنیم گوشت گوساله و گوشت گوسفندی ترکیبی هست. همینطوری که میبینین گوشتا کاملا باز نشده، از توی فریزر در آوردیم. یه کوچولو یخ داره، هیچ اشکالی نداره چون این غذا سازه کاملا لهش میکنه. بهش نمک و فلفل اضافه میکنیم و میذاریم حسابی توی غذا ساز هم بخوره تا همونطوری که میخوایم گوشتمون چسبنده بشه و به اون موادی که میخوایم آماده بشه. همینطوری از فضا هم براتون فیلم میگیرم که شما این فضای شیشه پشتم ببینید به بچه پرتقالایی. خب گوشتمون آماده شد بچه‌ها. یه کوچولو هم میذاریم زیر روش میکنیم. پیازی که خرد کرده بودیم و آبشو نمیگیریم بچه‌ها، بهش اضافه میکنیم و بعدش همینطوری هم مابین کار گوشت رو زیر رو میکنیم که تمام گوشت کاملا با هم دیگه ترکیب بشه. این وسط ها من رفتم یه بادی هم به این آتیشه زدم که آتیشه قشنگ بگیره و خوب بشه. در واقع من اینجا الان دستیار آشپز هستم. خب همسرم داره کباب درست میکنه و من دارم فیلم میگیرم به شما نشون میدم و بهش کمک میکنم. بریم ببینیم کباب چجوری آماده میکنیم. این کبابو میبینین گوشت انقدر چرخید که قشنگ این حالت چسبندگی رو گرفت. باید این حالت چسبندگی رو داشته باشه که کاملا روی سیخ بچسبه و کبابتون روی آتیش نریزه. پس همینجوری که میبینید به همین صورت باید گوشتتون رو آماده کنید. میریم سراغ ورز دادن. بچه‌ها ورز دادن هم خیلی مهمه. کامل باید گوشتتون رو ورز بدین، باز هم به خاطر اینکه گوشتتون روی آتیش نریزه و کاملا روی سیخ چسبندگیشو داشته باشه. آماده کردن گوشت برای کباب کوبیده خیلی مهمه. کنارش هم شما حتما باید برای اینکه میخواین گوشت رو به سیخ بکشین یه مقدار آب گرم داشته باشین که دستتون رو داخل آب گرم خیس کنید و گوشت رو به این صورت میگیرین و من سعی میکنم زیاد حرف نزنم. شما به این ادامه رو ببینین این آشپز کباب پز حرفه‌ای چجوری داره کباب کوبیده رو آماده میکنه. امیدوارم که براتون مفید باشه. ببینین چقدر قشنگ میچسبونه گوشتو به سیخ. من خودم که واقعا هنوزه، یعنی البته امتحانم نکردم چون همیشه همسرم درست میکرد، خودم هیچ وقت امتحان نکردم. به همین شکل باید گوشتو
بچسبونیم به دهنم آب افتاد بچه. من عاشق کباب کوبیدم. به همین صورت باید گوشت رو بچسبونیم به سیخ و اینجوری حالت بدین. با انگشتتونم دو طرف گوشت رو کاملا خط میندازین، باز هی ورزش میدین روی سیخ. اینا همه قلقای این هستش که شما گوشتتون روی منقل روی آتیش نریزه. این یکی از قلقای کباب کوبیده هست. ببین چه خوشگل شده، چقدر خوب. البته که اینا همه طبق تجربه به دست میاد، یعنی بارها باید تکرار کنیم. این الان کاملا آماده است برای اینکه بره روی آتیش. میریم بقیه سیخ‌هارم آماده کنیم تا اینکه کبابا رو ببریم رو آتیش. بقیه سیخ‌هام آماده شده. به به، ببینید چقدر قشنگ. این الان قشنگ حرف میزنه با آدم که این گوشت قرار نیست که بریزه روی آتیش. گوجه ها هم داخل همون ظرفی که بله یه دونه گوجه ها افتاد بچه‌ها. گوجه ها هم داخل همون ظرفی که کباب رو آماده کردیم یه خورده غلط میدیم که یکم طعم بگیره. بعد گوجه ها رو به سیخ میکشیم همینطوری که توی تصویر میبینید. خب من تا کباب آماده شه برم یکم نارنج بچینم توی باغ که کباب باید کنارش یه نارنج خوشمزه باشه. بله این نارنجا خیلی خوشمزه است بچه‌ها، بین نارنج و پرتقال طعمش. و من همیشه سعی میکنم نارنج تازه استفاده کنم برای کباب، برای همین نمیچینم همه این نارنجا رو کامل. میزمونم الان میچینیم، دستیار آشپز داره میزو میچینه که خودم باشم. میزو میچینیم چون کباب کوبیده خیلی سریع آماده میشه، یعنی بذاری رو آتیش رو باید برش داری، نباید مدت طولانی رو آتیش باشه. بله میزمون چیده شد، سیر ترشی، زیتون، پیاز، نارنج. قراره یه ناهار خوشمزه داشته باشیم. آتیشمون هم که کاملا آماده است. گوجه رو اول میذاریم بچه‌ها برای اینکه گوجه معمولا دیرتر میپزه وقتی میخوایم کباب کوبیده درست کنیم. حالا جوجه کباب بحثش فرق میکنه، ولی چون کباب کوبیده زود آماده میشه بنابراین گوجه رو باید اول بذارین رو آتیش، گوجهتون یکم پخته بشه، بعد برین کبابا رو بذارین. کبابا رو میذاریم روی منقل. بله آتیشتون بچه‌ها باید کاملا سرخ باشه. زیر و روش میکنی. ببینید چه سریع کبابا رنگش تغییر میکنه، به خاطر اینکه آتیشش باید خیلی سرخ باشه و گوشت معمولا خیلی سریع میپزه. چی میخوای؟ تو هم کباب میخوای؟ منتظر کبابی؟ شما منتظرین؟ این مدلی هم سیخو میذاریم بچه‌ها به خاطر اینکه کباب خیلی ضخیمه که کناراش هم کاملا پخته بشه. کبابمون آماده شد، میکشیم توی سینی مورد نظرمون و گوجه هامون هم آماده است. غذای گربه ها هم که بهشون میدیم که سر میز غذا هی نیان کنار ما بخوان غر بزنن، غذای خودشونو بخورن. ما هم که میریم برای نهار خودمون. به به، نون سنگک و کباب و کوبیده و گوجه و مخلفات. این هم بشقاب من که یه تیکه برنج برداشتم و حدود 200 گرم کباب برداشتم، گوجه و مخلفات. این شد وعده نهار من. ملوش تو نینی ملوشی، نینی ملوش، خود ملوش، خود جانم. چه قولت بسه چیه الان؟ غذاتی که خوردی، آفتابه تو که داری میگیری، خودت هم که هی میمالی به من، نینیاتم که پیشتم. الان قصت چیه؟ خوشگل تو چرا انقدر خوشگلی؟ برای میان بعد من دارم یه دونه رایس کیک میخورم، کره بادام زمینی و یه دونه سیب کوچولو
اسلایس کردم روی رایس کیکم. یه کوچولو سیاه دانه همینجوری دم دستم بود ریختم، دلیل خاصی نداره و خیلی کم این عسلی که میبینید روی سیب هست یه اندازه نوک قاشق چایخوری است که اینجوری من پخشش کردم. با قهوه دارم میخورم. یه موضوعی راجع به میان وعده ها بهتون بگم. دوستان ببینید، درسته که کره بادام زمینی یا یک سری از خوراک ها سالم هستن، ولی صرفا دلیل بر این نمیشه که هر اندازه‌ای که دلمون میخواد مصرف کنیم. همه اینا کالری دارن و همه اینا میتونن چاق کننده هم باشن زمانی که شما زیاد مصرف کنید. باید به اندازه مصرف کنید و دلیل مصرفش این هستش که چون ارزش غذایی بالاتری دارن و مدت زمان طولانی تری ما رو سیر نگه میدارن، به خاطر همین انتخاب میکنیم میدارن و داشتین، به خاطر همین انتخاب میکنیم. نه اینکه بخواد مثلا حالا این چاق کننده نباشه، نه، هر خوراکی رو حتی اگه خوراک سالم باشه شما اگه زیادی مصرف کنین باعث میشه که اضافه وزن پیدا کنین و چاق شین. پس حواستون به اندازه غذایی که انتخاب میکنید باشه. برای وعده شام هم اولویه درست کردم بچه‌ها. این اولویه بدون سس مایونز هستش و کالری خیلی پایینی داره. اگه دوست دارین رسیپی این اولویه رو بدونی حتما بهم کامنت بدین که من توی ویدیوهای بعدی بهتون آموزش بدم. یک روز دیگه از لایف استایل زندگی من با من همراه بودین. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. حتما زنگوله رو فعال کنین، سابسکرایب کنین که ویدیوهای من رو ببینین. بهتون قول میدم کلی ایده های خفن بهتون یاد میدم که اصلا لازم نیست که بخواید برای تناسب اندام رژیم سختی رو دنبال کنید.